امروز میخوام توی این ویدیو ساکا از انیمیشن آواتار آخرین بادافزار رو تبدیل کنم به یه ویلن خیلی خطرناک در حد بابای زوکو، یعنی پادشاه آتش. تصمیم گرفتم 3 تا اسکچ ازش بزنم تا ببینم توی چه حالتی بهتر میشه، چون کلی ایده ازش تو سرم بود و نمیدونستم که کدومش بهتره. بعد تصمیم گرفتم که همین اسکچ سوم رو انتخاب کنم برای کشیدن و شروع کردم به یکم مرتبش کنم. الان میخوام لاین آرتش رو بزنم. من جدیدن شروع کردم از لاین آرت استفاده کنم برای نقاشی هام. قبلا بدون لاین آرت شروع میکردم به رنگ کردن و سایه زدن، ولی الان حس میکنم که لاین آرت یکم باعث میشه پروسه نقاشی راحت تر بشه، خاطر همین اول لاین آرت میزنم. بعد حس کردم هیچ چیز نقاشیم شبیه ساکا نشده غیر از موهاش، پس تصمیم گرفتم علامت آب افزارها رو که روی پرچمشون بود و روی گردنبند کاتارا هم بود و روی شمشیر ساکا طراحی کنم، به اضافه گردنبند خودش که سفیده تا بیشتر شبیهش بشه. از اونجایی که من اولین بارم دارم با کریتا کار میکنم، خیلی ذوق داشتم که همه ابزارهاش استفاده کنم و همه براش هایی که برام جدید بود. تازه کلی هم ترفند و ویدیو آموزشی دیده بودم. خواستم همه رو توی همین یه دونه نقاشی امتحان کنم. به خاطر همین خیلی یهویی توی قسمت فیلترها نقاشیم خیلی تیره شد که هنوزم نمیدونم کار درستی کردم یا نه، ولی با همون نقاشی تیره ادامه دادم چون حس میکردم که الان بیشتر وایب ویلن بودن میده. دلیل این که من ساکا رو انتخاب کردم برای ویلن شدن اینه که به نظرم ساکا تنها کاراکتر انیمیشن بود که هیچ روی شیطانی و ویلنی نداشت. همه کاراکترها خصوصا خود آنگ یکم اون روی تاریک و ویلن بودن رو توی خودشون داشتن غیر از ساکا. مثلا آنگ وقتی تبدیل به آواتار میشد، اگه خودش رو کنترل نمی‌کرد میتونست همه رو نابود کنه. حتی یه بار به کاتارا هم یه کوچولو آسیب زد. یا خود کاتارا وقتی خون افزاری یاد گرفت دیدیم که اونم میتونه ویلن باشه. تاف هم با اینکه مثل خود ساکا یکم خلوچل بود یا حتی با اینکه نابینا بود، بازم بهترین استاد خاک افزاری بود و یه قدرت خیلی خفن داشت که میتونست ازش برای ویلن بودن استفاده کنه. زوکو هم که خودش از اول ویلن بود، ولی ساکا تنها کسی بود که واقعا هیچی نداشت و خیلی کاراکتر خنده‌داری بود. حتی وقتی که موقعیت جدی بود یا مثلا آتش افزارها حمله کرده بودن، بازم یک گندی میزد که موقعیت جدی خیلی خنده دار میشد. حتی قدرت خفن و کشنده‌ای هم نداشت، فقط یه بومرنگ داشت که اونم وسطای انیمیشن از دستش میده و خودش تازه آخرای انیمیشن به این پی میبره که واقعا چیزی نداره که بتونه باهاش مبارزه کنه، پس تصمیم میگیره بره شمشیر زنی یاد بگیره. به خاطر همینم من شمشیرش رو طراحی کردم به جای بومرنگش، چون حس کردم که اون موقع تازه یکم جدی شده بود و رنگ شمشیرش توی انیمیشن قرمز بود و مشکی، ولی من آبیش کردم که بیشتر به آب افزار بودنش بخوره. به خاطر همین فکر کردم ساکا بهترین کاراکتره که به عنوان یه ویلن طراحیش کنم تا ببینیم اگه یه ویلن خطرناک در حد پادشاه آتش بود چه شکلی میشد. و راستی لطفاً حتما توی کامنت ها بهم بگید که شما وقتی بچه بودین کدوم یکی از کاراکترهای انیمیشن بودین یا اینکه چه قدرتی داشتین. من خودم وقتی که تازه انیمیشن رو دیده بودم تصمیم گرفتم که کاتارا باشم، یعنی آب افزار، چون اول بار تنها دختر انیمیشن بود و ازش خوشم میومد. بعد که یکم انیمیشن جلوتر رفت تصمیم گرفتم که آتش افزار باشم، چون همون موقع ها دستم رو با قابلمه سیب زمینی سوزونده بودم و یه جای زخم کوچولوی سوختگی روی دستم افتاده بود که باعث شده بود احساس شباهت بکنم با زخم زوکو و بگم که من یه آتش افزارم. بعد که انیمیشن جلوتر رفت و ما با تاف آشنا شدیم، منم چتری هم یکم بلند شده بود و میمد روی چشمم. بعد تافم چون نابینا بود چتریهاش میمد روی چشمش و اونجا هم من باز احساس نزدیکی کردم با تاف و گفتم که من از الان به بعد یه خاک افزارم. تنها قدرتی که امتحانش نکرده بودم بادافزاری بود. اونم مطمئنم اگه توی اون زمان موهامو میتراشیدن و منو کچل میکردن، به جای گریه کردن خوشحال میشدم و احساس
نزدیکی میکردم به آنگ و میگفتم که منم یه بادافزارم. و همین دیگه، اینم از ساکا به عنوان یه ویلن. امیدوارم که به نظرتون خوب شده باشه و مرسی که ویدیوی من تا آخر نگاه کردین. اگه خوشتون اومد لایک و سابسکرایب یادتون نره و خدا نگهدار.